بچه ها تصمیم دارم علاوه بر این که یزد رو بهتون نشون بدم یه مقدار بازارگردی با هم داشته باشیم. کوچه های قدیمی یزد رو با هم بچرخیم، بازارهای یزد رو با هم بچرخیم. چه سکوتی داره؟ آفتابم که خورد تو صورتمون. همچنان ادامه میدیم.
یه وقتی تو کوچه پس کوچه های یزد میگردی یه چیزایی رو میبینی که خیلی جذابه. دوستان ببینید اینجا نوشته کارگاه شعربافی و صنایع دستی. من اول فکر میکردم شعربافیه که آقا منو تصحیح کردن گفتن شعربافیه. بریم تو کارگاه رو ببینیم، همراه من باشین. آقا شعر به معنای چیه؟ شعر به معنای موه، یعنی پارچه‌ای بافته میشه از الیاف به ظرافت موی انسان با ریتم و آهنگ خاص. با ابریشم بافی فرق داره؟ این ابریشم چقدر ظریفه. آها این ابریشم. خب دستگاهاتونم برم ببینم، چون این اینا دستگاه های شعر بافیه؟ بله ادواتشه بچه ها، نگاه کنین چقدر خوشگله. اوه خیلی خفنه. اوه این دستگاه پارچه بافته است. این برای بافت پارچه است. این نخوامی پیچه روی این ماسول ها که فوده پارچه رو تشکیل میده. آها این بچه چقدر خوشگله. کدومشون دستگاه شعربافی آقا؟ بله. کدومشون شعربافی؟ الان این چی اسمش؟ این دستگاه شعربافی. بچه اینم دستگاه شعربافیه. ببین چقدر خوشگله، چقدر دستگاهش خفنه. اوه اینجا رو این دستگاه چله کشیه؟ به این میگن دستگاه چله کشی دوستان. نگاه کنین اینم خیلی خفنه. یه تماشا بکنید ببینید چجوریه بافن، به چه خوشی. بریم ببینیم باز میتونیم یه جای خوشگل پیدا کنیم که از بافت یزد بهتون نشون بدیم. اگه نبود که خدافزی میکنم، اگه بود که 100% بهتون نشونش میدم. اینجا رو چقدر خوشگله.
هستی میخوای اینترنت میخوای تو اینترنت برای چی میخوای بابا؟ از سری گشت و گذارا اینه که بیای تو کارگاه شیرینی پزی و ببینید شیرینیاشونو. اینجا نزدیک مسجد جامع اصلا دلبرانه داره شیرینی. و نکته بارزش اینه که این آقا میخوان به من کیک یزدی بدن. منم که اصلا شیرینی خور نیستم. من خدمت شما. خیلی ممنون. یزدی. متشکرم. فقط داشته باشید. با خودتون لذتش یعنی جای همتون خالی، فقط همین. همچنان من دارم شیرینی میخورم ها، ولی شما شیرینیاشون رو ببینید. کیف کنین ها، کیف. بچه ها من اگه دارم چاق میشم دلیل داره. نون نارگیلی داغ، نون نارگیلی داغ. بازار مسجد جامع. بیایم اینجا سر بزنیم، یعنی اگه سر نزنین کشتمتون. نون نارگیلیشون عالی بود. اینم که همچنان هست. جای همتون خالی. اینم اون شیرینی فروشی خوشمزه‌ای که بودیم. بریم سراغ جاهای قشنگه دیگه. این بازار حرف نداره بچه‌ها. میدونستین مردم یزد واقعا با صفان؟ اینو دارم جدی بهتون میگم. این تازه یکی از بازاراشونه. حساب کنین چند تا بازار دارن اینجا. آب انبار شاه ابوالقاسم چه خفن بود. چه خفن. اینم نمای زیبای یزد از بالا. لذتشو ببرید. ایول ایول به همتون.